آینده گوشی هوشمندی که تو دستامون هست چه شکلی خواهد شد؟ از گوشی‌های تاشو تا تراشه‌های نورولینکی که جایگزین این گوشی‌ها خواهد شد. سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. تو این ویدیو قراره در مورد آینده گوشی‌های هوشمند با هم دیگه صحبت بکنیم. ببینیم این گوشی‌هایی که خب هممون که ازش رو داریم، حداقل شمایی که دارید این ویدیو رو می‌بینید یه دونه‌اش رو دارید و دارید باهاش کار روزمره‌تون رو انجام میدید. خب توی آینده چه اتفاقاتی واسش میفته، چه چیزایی قراره جایگزین گوشی هوشمند بشن یا که نه اصلا با ظاهری جدید خودشون رو به ما نشون میدن. توی ویدیو کامل قراره در موردشون صحبت بکنیم. پس اگه به این ویدیو علاقه دارید خیلی خوشحالم می‌کنید ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. گوشی هوشمند هر سال با قابلیت‌های جدیدتر، طراحی جدید، دوربین بهتر، صفحه نمایش بهتر، پردازنده و باتری‌های خیلی بهتری معرفی میشن. ولی یکی از اتفاقات خیلی جذابی که چند سال قبل میشه گفت توسط سامسونگ برای اولین بار که نه ولی خب یه کار خفن کرد دیگه، خیلی سر زبونه افتاد با این کار، اومد گوشی تاشو معرفی کرد، گوشی زد فولد و زد فلیپ که دو تا نوع از گوشی‌های تاشو سامسونگ که خب خیلی دیگران داره توی دنیا استفاده میشه و همه گیر شده. گوشی‌هایی که مثلا زد فولد شما میتونی هم به عنوان یک مینی تبلت ازش استفاده بکنی، هم به عنوان گوشی عادی. یا زد فلیپ خب شما میتونی گوشی عادی باشه یا اینکه تاچ بکنی از جلو و یه صفحه نمایش خیلی کوچیک داره پشتش و میتونی خب ساعت رو باش نگاه بکنید، پیاماتون رو ببینید و از این قابلیت ها. و حتی اپل هم به فکر گوشی های تاشو افتاده و قراره که توی سال 2026 به پیش بینی خیلی از متخصصان این حوزه قراره که سال 2026 گوشی هاش رو بده بیرون و از گوشی تاشو خودش هم رونمایی بکنه و اینو میشه گفت کم کم داره تغییراتی رو روی گوشی هوشمند اعمال میکنه. ولی جایگزینی نیست، صرفا داره طراحیش عوض میشه. آیا جایگزینی هست که اصلا کلا گوشی هوشمند رو کنار بذاره و ما با یه چیز دیگه کار بکنیم که کارش از گوشی هوشمند بهتر باشه؟ و اما جایگزین اول واسه گوشی‌های هوشمند میتونه عینک‌های واقعیت افزوده AR باشه. عینکایی که شما به چشتون میزنید و به جای اینکه اون محتوا رو داخل گوشیتون ببینید، نه اصلا جلو چشتون باشه و میتونید اندازش رو بزرگ و کوچیک بکنید، حتی بعضا بزرگتر از تلویزیون هایی که داریم. عینکایی که خب شرکت متا خیلی رو توسعهشون کار کرده بود، چند سال بود که داشت توسعه میداد، معرفی میکرد انواع مختلفش رو، تا اینکه اپل اومد و ویژن پرو رو داد بیرون. ویژن پرو که خب میشه گفت خیلی سر و صدا کرد و یه انقلابی رو کم کم به وجود آورد توی حوزه عینک‌های واقعیت افزوده یا AR. عینک که خب خیلی قابلیت جذابی داشت، میتونست این امکانو به شما بده همونجا با کار بکنی با اون برنامه‌ها و از اون عینک استفاده بکنی. ولی خب مشکلاتی هم داره دیگه، هنوز خیلی زوده تا بخواد کامل فراگیر بشه، جایگزین گوشه هوشمند بشه. اول اصلا خب قیمت خیلی بالاشه که خب $2,000 قیمت عینک ویژن پرو بود و خب هر کسی نمیتونه دیگه اینو بخره، در مقابل گوشی $250 $300 یا $500 که الان برندهای مختلف داره. عینک $2,000 قیمتش خیلی میتونه بالا باشه و اینکه خب خیلی بزرگ اندازه، شما بخوای یه همچین عینک بزرگی رو چشات باشه خب به تپ گردنت خب آسیب میبینه. و اینکه یه باتری هم داره ویژن پرو که خب همیشه با داخل جیبتون باشه و این میتونه یک مشکل باشه دیگه. هنوز خیلی کار داره ولی میتونه. توی فیلمای علمی تخیلی خیلی دیدیم که یه عینک خیلی کوچیکی میزنه و با همونجا کار میکنن با دستاشون و استفاده میکنن، چیزی که میشه بهش رسید ولی هنوز کلی راه داره و باید جلو بریم ببینیم چه اتفاقاتی خواهد افتاد. اسم تراشه نورولینک خب هممون یه بار شنیدیم، تراشه‌ای که قراره توی مغز جاگذاری بشه و خب به خیلی از بیماری‌ها کمک بکنه، به فلجای مادرزاد، قطع نخاعی‌ها و افرادی که خب مادرزاد نابینا هستن و نمیبینن و میتونه خب بهشون کمک بکنه و درمانشون بکنه و فقط اون کاربرد پزشکیشون رو خیلی ما شنیدیم. یا حداقل مثلا میتونه زبان‌های مختلف و فیزیک و شیمی اینا رو به ما یاد بده، بدون اینکه خب کلاسی بریم یا کتابی بخونیم. ولی خب کسی تا حالا نگفته بود که اینا میتونه تا جایگزین گوشی هوشمند بشن. اما شاید خب بپرسید چه جوری؟ خب گوشی هوشمند یک واسطه و یک رابط بین مغز ما و اینترنت هست. یعنی خب مغز ما با استفاده از این گوشی هوشمند اون کاری که میخواد رو توی اینترنت انجام میده و این تراشی نورولینک میتونه این گوشی رو کلا به کل حذف بکنه و خودش اون کار واسطه رو انجام بده، در حالی که خب مثل گوشی هوشمند نیست دیگه، واسطه‌ای که توی مغز شماست و مستقیم داره به مغز شما متصل میشه و علنا میشه که واسطه دیگه ما نداریم و مستقیم مغز ما داره به اینترنت وصل میشه و میتونه پیاماشو بفرسته و فقط با فکر کردن. خب کلی مزایا داره و در کنار اونم یه سری معایبی هم داره. اول که بخوام از مزایاش بگم،
به طب خب مغز ما خیلی سریعتر کارا رو انجام میده به نسبت انگشتان ما که دارن با گوشه هوشمند کار میکنن. پس سرعت پردازش خیلی میتونه بره بالاتر و کارهای ما تو مدت زمان خیلی کمتری انجام بشن. و خب طلب با فکر کردن هم قراره این اتفاقا بیفته. ما فقط فکر بکنیم که مثلا به یکی تو فلان جای بگیم سلام، پیام بهش بدیم و فقط با فکر کردن این پیام واسه ارسال بشه با استفاده از این تراشه نورولینک. ولی خب تو گوشه هوشمند دیگه ما با انگشتامون این کارو میکردیم و میگم این واسطه قراره حذف بشه. این از مزایاش که خب خیلی چیز جذابیه واسه همه، میشه گفت جذابه، ولی خب معایبی هم داره. مثلا بحث امنیتشه که این اگه هک بشه، اگه گوشه هوشمند هک میشدن، خب شما صرفا اون هکر به اطلاعاتی که داخل اون گوشی شما بوده دست پیدا میکرد. ولی اگه تراشه نورولینک یا هر تراشه دیگه مثل نورولینک که توی مغز شماست هک بشه، خب اون شخص به کلی اطلاعات دیگه دسترسی پیدا میکنه، میتونه حتی مغز شما رو کنترل بکنه. خیلی چیز ترسناکی میشه و این یکی از بزرگترین معایبیه واسه جایگزین شدن تراشه ها به جای گوشه هوشمند، که اگه این اتفاق برطرف بشه، اون تراشه نورولینک یا هر تراشه دیگه کامل بشه و ساختش تموم بشه، میتونه جایگزین گوشه‌های هوشمند ما بشه. اگه تا اینجا ویدیو رو دیدید خیلی خوشحالم میکنید، کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و حتما نظرتون هم داخل بخش کامنت ها بنویسید که اصلا به نظر شما یه همچین چیزی شدنیه، میشه تراشه ها جایگزین گوشه هوشمند بشن یا نه. و اما مورد بعدی که نمیشه گفت جایگزین قرار گوشه هوشمند بشه، ولی خب میتونه نقش گوشه هوشمند یکم کمتر بکنه توی زندگی ما، چیزی به نام ساعت‌های هوشمند، دستبندهای هوشمند و حتی خب انگشترهای هوشمند که بازم توی بازار وجود دارن، مثل اپل واچ و گلکسی واچ که واسه سامسونگ، کلی از این ساعت‌های هوشمند، دستبندهای هوشمند و جدیداً انگشترهای هوشمند که خب میتونن تا حدی نقش گوشی رو توی زندگی ما کاهش بدن. مثلا شما میتونید با استفاده از اپل واچ تماس‌ها رو جواب بدی، پیامک‌ها رو ببینی، آهنگ شاید گوش بدی و حتی شاید عکساتون رو داخل گاری ببینید و از این قابلیتایی که خب جذاب دیگه. خیلی میتونه کاربردی باشه. هر بار گوشیتون در نیارید جواب تلفن بدید، مثلا توی شهر مثل تهران که خب شاید گوشیتون هم حتی دزد بزنه، ساعت هوشمند میتونه اتفاق جذابتری باشه. و این با پیشرفت تکنولوژی و بهبود این ساعت‌ها توی سال‌های آینده میتونه خیلی کاربردهای بیشتری هم بهش اضافه بشه و واسه ما میتونه پرکاربردتر باشه، ولی نمیتونه کلاً یه گوشه هوشمند رو حذف بکنه و نمیتونه نقششون رو توی زندگی ما کمتر بکنه، به جای اینکه ما گوشی نسبتاً بزرگ رو نسبت به اون ساعت‌ها استفاده بکنیم. و از این ساعت‌ها و حتی دستبندهای هوشمندی الان وجود دارن، حتی انگشترهای هوشمندی هم وجود دارن که با استفاده از اون فعلا خب میتونه خوابتون رو تنظیم بکنید، ضربان قلب و از اون جور چیزا، ولی خب توی آینده میتونه قابلیت‌های جدیدی هم بهش اضافه بشه. همه اینا رو گفتم که بهتون بگم گوشی هوشمندی هم که ما داریم استفاده میکنیم مثل هر چیز دیگه که توی تاریخ بوده، یه روزی خب تاریخ مصرف داره و تاریخ مصرفش به پایان میرسه و چیزای جدیدی جایگزینش میشن که یکی از جذاب‌ترینش هم همون گفتم تراشه ها بودن، مثل تراشه نورولینک که خب بیاد حتی ما فکر کردن جستجو بکنیم با چت جی پی تی، فقط با فکر کردن صحبت بکنیم از این چیزای جذاب که میتونه جایگزین گوشه هوشمند ما بشن، یا حتی چیزایی که هنوز ما ندیدیم و واسه ما فعلا وجود ندارن، شاید توی سالهای آینده بیان و ما ببینیمشون، جایگزین گوشه هوشمند بشن. ولی مثل هر چیز دیگه اونا هم یه روزی به پایان میرسن، یه جایگزینی واسهشون میاد که خب خیلی کارایش بهتر از این گوشه‌های هوشمندی که ما داریم الان ازشون استفاده میکنیم. همین سعی کردم همه چیزو در مورد گوشه هوشمند و جایگزین شدنشون بگم. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میکنید کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرتون هم حتما داخل بخش کامنت ها بنویسید و واسه دوستاتون هم بفرستید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.